میگم خودمونیم ما، عجب نسل مزخرفی بودیم نه؟ نسل انتخاب بین بد و بدتر. به ما که رسید رودخونه ها خشکید، جنگل ها سوخت، ابرا نبارید. دل به هر کس دادیم قبل از ما دل داده بود. ما نسلی هستیم که نه به ننهمون رفتیم نه به بابامون، بلکه به فنا رفتیم. نسلی هستیم که از بیرون تحریم شدیم و از داخل فیلتر. نسل دیدن و نداشتن، خواستن و نتونستن، رفتن و نرسیدن. نسل آرزوهایی که تا آخرش رو دلمون موند. نسل آهنگای سوزناک، نسل طلاق 70%، نسل فیسبوک از سر بی کسی، نسل درد دل با هر کسی، نسل موندن سر بیراهی، نسلی که ناله های همو فقط لایک میکنیم، نسل خوابیدن با SMS، نسل جمله های کوروش و دکتر شریعتی، نسل کادوهای یواشکی، بوسه های دزدکی، نسل تورم 500%. میگم فقط یادمون باشه وقتی جهنم رفتیم بگیم یادش بخیر اون دنیا هم جهنمی داشتیم. سگ دو زدیم واسه شروع راهی که قبل از ما 1000 نفر به آخر خطش رسیده بودن. ما تنها نسلی هستیم که هیچ وقت نمیگیم جوونی کجایی که یادت بخیر.